احسن الله لک العزا سلطان نجف. سر و جان و نفسی هست اگر قربان نجف. کل انبیا اومدن برا، کل انبیا اومدن برا، عرض تسلیت رو به روی ایوان نجف. جانم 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 چه گوهرهایی داری تو یا ابوالحسن، چه قمرهایی داری تو یا ابوالحسن. حسن و حسین و عباس عجب اولادی، چه پسرها